So welcome to this Jesus series video. به ویدیوهامون که درباره زندگی عیسی بود خوش اومدید. If you remember last week we looked at some events that were happening in a house. اگه یادتون باشه جلسه گذشته توی ویدیوهای قبلی در مورد وقایعی که توی یه خونه اتفاق افتاده بود خوندیم. When the leaders of Israel were really arguing against Jesus, really insulting him. جایی که رهبران اسرائیل به عیسی بی‌احترامی میکنن و صحبت‌های بدی نسبت بهش میگن. And over the last few videos we've seen more and more the people of Israel really reject Jesus. و توی ویدیوهای آتی میبینیم که بیشتر و بیشتر مردمان اسرائیل یعنی بنی اسرائیل عیسی رو رد میکنن. Not really wanted to listen to him because he wasn't really what they wanted. و نمیخواستن به حرف عیسی گوش بدن چون عیسی اون چیزی که اونا دلشون میخواست نبود. He didn't solve the problems they wanted him to solve. و عیسی مشکلاتی رو که اونها میخواستن براشون حل کنه رو حل نمیکرد. And so we're coming to a key turning point in the way the Lord Jesus teaches. حالا میرسیم به بخش مهمی از تعالیم عیسی مسیح که مقدار تغییر میکنه. We'll speak a little bit more about that at the end of the video. و در انتهای ویدیو هم یه مقدار باز درباره این موضوع صحبت خواهیم کرد. But what we'll do now is look at the second half of these events that happened in this house. توی این ویدیو میخوام در مورد بخش دوم از وقایعی که توی این خونه اتفاق میافتاده با هم بخونیم. And it starts, it's in Matthew chapter 12. متی باب 12 صفحه 1269 هستیم. And first of all, we're going to see verse 38. آیه 38 رو میخونیم. آنگاه عده‌ای از علمای دین و فریسیان به او گفتند استاد میخواهیم آیتی از تو ببینیم. So the leaders here of the people say to Jesus, we want to see a miracle. پس اینجا دارن به عیسی میگن که ما میخوایم یه معجزه ببینیم. We want to see a sign. Prove to us that you are from God. میخوایم یه نشونه ببینیم. به ما ثابت کن که از طرف خدا اومدی. Jesus doesn't do this, however, and instead is he criticizes them. اگرچه عیسی این کار رو نمیکنه بلکه در ادامه میاد و ازشون انتقاد هم میکنه. Verse 39. آیه 39 رو میخونیم. پاسخ داد نسل شرارت پیشه و زناکار آیتی میخواهند اما آیتی بدیشان داده نخواهد شد جز آیت یونس نبی. He refuses to do a miracle for them. پس یعنی قبول نمیکنه که براشون معجزه کنه. And actually says it's only a wicked generation that asks for a sign. و میگه فقط و فقط یک نسل شریره که دنبال نشونه میگرده. So why didn't Jesus just do it? Why didn't he do a sign and prove he was the Son of God? چرا عیسی این کارو نکرد؟ چرا یه معجزه یا نشونه بهشون نشون نداد که فقط بهشون ثابت کنه به سر خداست؟ Well, for two reasons. به دو دلیل. First of all, he already has. در اولین دلیلش اینه که تا الان هم کلی معجزه کرده بود. He's been doing all these miracles, he's been doing all these healings. They've all seen these miraculous signs. این همه معجزه کرده بود، بیماران رو شفا داده بود و این آدم‌ها تا الان این نشانه ها رو، این معجزات رو دیده بودن. What these people are really showing is that no matter what Jesus does, they will still never be convinced or believe him. چیزی که اینجا مردم دارن نشون میدن، میگن که دارن نشون میدن که فرقی نمیکنه عیسی چه کاری بکنه یا نکنه. به هر حال اینها حتی باز هم اگر نشون ببینن باور نمیکنن. So he refuses to play their game. واسه همین هم عیسی دیگه اون بازی رو که اینا میخواد رو پیش نمیبره و اون نشونه رو بهشون نشون نمیده. But there's a second reason as well. یه دلیل دوم هم وجود داره. Jesus didn't do miracles to prove who he was. دلیل دوم اینه که عیسی مسیح هیچ وقت به خاطر این معجزه نمی‌کرد که فقط به دیگران ثابت کنه چه کسی است. Jesus had the power to do miracles to heal people. عیسی قدرت معجزه کردن و شفا دادن مردم رو داشته. But he used it when there was a need, when someone needed help, when he had compassion. ولی هر زمانی که شخصی به کمکی احتیاج داشته از این قدرتش استفاده می‌کرده. هر زمانی که دلش برای شخصی میسوخته این کارو می‌کرده. And we've said the same thing before in this video series. توی همین سری مجموعه از ویدیوها هم در مورد این موضوع قبلا گفته بودیم. Jesus didn't want people to believe because he could do miracles. عیسی نمیخواد مردم به این خاطر بهش ایمان پیدا کنن چون عیسی میتونه معجزه کنه. He wanted them to look at him to see how he acted, his love, his kindness. بلکه میخواسته از مردم که به رفتارهای عیسی نگاه کنن، به محبتی که داره نشون میده نگاه کنن.
The words he said, the way he treated people. به کلامش گوش بدن، ببینن چجوری داره کلامش رو به زبون میاره، چجوری با مردم برخورد میکنه. That was clear evidence he was from God. تمامی اینها هستش که یک دلیل و مدرک واقعیه که بهشون ثابت میکنه عیسی پسر خداست و از سمت خدا اومده. If the people hadn't realized that by this point, they would never realize it. اگه تا اینجای داستان مردم یه چنین چیزی رو درک نکردن، از اینجا به بعد هم درک نمیکنن. They were just showing really they didn't know God and they didn't love God. مردم فقط دارن نشون میدن که نه خدا رو میشناسن و نه محبتی به خدا دارن. So he refuses to do some miracle to try and convince them. پس عیسی معجزه نمیکنه که بهشون ثابت کنه و که پسر خداست. But he does say they will get a sign. ولی یه نشونه‌ای بهشون میده. The sign of the prophet Jonah. نشونه‌ای که برای نشانه یونس نبی بوده. Jonah was a prophet who was at first disobedient to God. یونس یکی از انبیایی بوده که در ابتدا نافرمانی میکنه از خدا. You can read about him in the book of Jonah in the Old Testament. میتونید در رابطه با داستانش توی کتاب یونس که تو عهد عتیق هست بخونید. And Jesus picks up on one aspect of that story. ولی عیسی میاد یک بخش و یک منظر از داستان یونس رو میگیره و در مورد اون صحبت میکنه. Verse 40. آیه 40 هستش. زیرا همان گونه که یونس 3 روز و 3 شب در شکم ماهی بزرگ بود، پسر انسان نیز 3 روز و 3 شب در دل زمین خواهد بود. So he says to them, look, you know the story of Jonah, 3 days and 3 nights in the belly of the fish. بهشون میگه همتون داستان یونس رو میدونید که 3 شبانه روز توی شکم یه ماهی بود. Everyone thought he was dead and then he symbolically came back to life. همتون فکر میکردین که مرده ولی به صورت نمادین زنده شد. He said, you're going to see the same thing with me. و همین قراره که در من هم دیده شه و قراره که این رو در من هم ببینید. Everyone will think I'm dead, but then after 3 days I will come back to life. همه فکر میکنن که من مردم، در مورد آینده داره میگه، ولی بعد از 3 روز بعد از مرگم قراره من هم زنده بشم. And he says, you will only be given this sign. و میگه که تنها این نشونه بهتون داده میشه. And this is a sign the Pharisees and these leaders who hated Jesus, they simply would not believe. و این نشونه‌ای هم که بهشون داده احتمالاً این فریسی ها و رهبرای مذهبی باورش نمیکنن. And Jesus knew they wouldn't. عیسی میدونست که اینا باورش نمیکنن. When he rose from the dead, they actually made up stories saying that the disciples had stolen the body. دقیقاً وقتی عیسی بعد از 3 روز از مرگ رستاخیز پیدا کرد، اونا این قضیه رو باور نکردن و داستان‌های دروغین ساختن و گفتن یکی اومده و جسد عیسی رو دزدیده. So he says, if you don't believe by now, nothing will make you believe. پس داره بهشون میگه که اگر تا الان باور نکردین، هیچ چیز دیگه‌ای باعث نمیشه که شما باور کنید. So you'll see this sign of my resurrection. پس این نشونه رو میبینید، یعنی رستاخیز من رو میبینید. And because you're evil, you won't believe. و به خاطر اینکه آدمای شریری هستین، هیچ وقت باورش نمیکنید. So God gives them a sign, but a sign he knows because they are so evil, they won't believe. پس یعنی خدا بهشون یه نشونه داد، ولی نشونه‌ای داد که چون اینها خیلی شریر بودن، مطمئناً باورش نمیکردن. And then Jesus really starts to criticize them. و بعد در ادامه میاد و اونها رو ازشون انتقاد میکنه از کاراشون. So verse 41. آیه 41 رو میخونیم. مردم نینوا در روز داوری با این نسل برخواهند خواست و محکومشان خواهند کرد. زیرا آنها در اثر موعظه یونس توبه کردند و حال آنکه کسی بزرگتر از یونس اینجاست. In the Old Testament, Nineveh was an evil city. توی عهد عتیق نینوا یکی از شریرترین شهرها بوده. They didn't even worship the true God. حتی آدمای این شهر خدای حقیقی رو هم نمیپرستیدن. And God was ready to destroy the city. و خدا حاضر بود که این شهر رو کلاً نابودشون کنه. But Jonah was sent to preach to them to repent. ولی یونس فرستاده میشه به این شهر که بهشون به آدمای این شهر بشارت بده تا اونها بشنون و توبه کنن. And they did. و اونها هم توبه میکنن. And Jesus says, they're better than you. عیسی داره میگه که آدم‌هایی که تو نینوا بودن از شما بهترن. Yes, you look down on them, but they repented when Jonah preached to them. درسته شما اونها رو تحقیر میکنین و میگین گناهکارن، ولی وقتی یونس رفت و بهشون بشارت داد اونها قبول کردن. There's someone much greater than Jonah here now, me.
الان که یک نفر خیلی بزرگتر و بهتر از یونس اینجاست که خود من هستم and I'm preaching to you, و منم که دارم بهتون بشارت میدم and you don't believe me. ولی شما باورم نمیکنید. So they were showing just how bad they were. پس دارن اینها نشون میدن که چقدر بد و شریر بودن. And in verse 42, he says pretty much the same thing again. تو آیه 42 هم دوباره یه چیز مشابه میگه. ملکه جنوب در روز داوری با این نسل برخواهد خواست و محکومشان خواهد کرد، زیرا او از آن سوی دنیا آمد تا حکمت سلیمان را بشنود و حالان که کسی بزرگتر از سلیمان اینجاست. In a similar way, at one time there had been the wise king Solomon. یک پادشاه خیلی حکیمی بود به اسم سلیمان در عهد عتیق. And the queen from a place called Sheba, which was south of Israel. و ملکه‌ای که از یک مکان دیگه‌ای به اسم سبا بود میشنوه در موردش. She came to listen to Solomon and heard his wisdom and believed. از مکانی که سمت جنوب اسرائیل بود در مورد حرفای سلیمان میشنوه، میاد به سمتش، حرفاشو گوش میده و ایمان پیدا میکنه. And Jesus says, well, there's one greater than Solomon here, even wiser than Solomon, me. عیسی باز داره مقایسه میکنه، میگه الان یک شخصی بزرگتر و حتی حکیمتر از سلیمان اینجاست که اون منم. But you won't come to me for wisdom. ولی شما برای اینکه از حکمت من یاد بگیرین پیش من نمیاین. So this woman in the Old Testament who wasn't even a Jew, she was better than them. پس اون زنی که در عهد عتیق بود و حتی یهودی هم نبود از شماها پس بهتر بوده. And he's basically showing them that they say they're the leaders of Israel. داره اینطوری با این حرفا به این آدما نشون میده که درست اینها میگن رهبران بنی اسرائیل هستن. But they have no spirituality or no love for God. ولی هیچ معنویتی ندارن، خدا رو اصلا دوست ندارن. And he finishes off with a parable, a little story to describe what they are like. و در نهایت میاد با یه مثلی، با یه داستانی براشون توضیح میده تا بهشون نشون بده که اینها چجور آدمایی هستن. And he uses an example that they would have been familiar with. و میاد از یه مثالی استفاده میکنه تو این داستانی که بهشون میگه که اونها با این مثال آشنا بودن. The false belief of evil spirits living in people and being cast out. یک اعتقاد دروغینی، اعتقاد غلطی داشتن که یک روح شریری در درونشون زندگی میکنه، در درونشون وجود داره. We know this isn't true. There are no evil spirits, but lots of people at the time believed there were. ما میدونیم که روح شریری وجود نداره، ولی آدمای اون موقع فکر میکردن چنین روح شریری وجود داره که در درون انسانه. So let's read this story in verses 43 to 45. حالا بیاین داستان رو با هم بخونیم، آیات 43 تا 45. هنگامی که روح پلید از کسی بیرون میآید، به مکانهای خشک و بایر میرود تا جایی برای استراحت بیابد، اما نمییابد. پس میگوید به خانه‌ای که از آن آمدم باز میگردم، اما چون به آنجا میرسد و خانه را خالی و رفته و آراسته مییابد، میرود و 7 روح بدتر از خود را نیز میآورد و همگی داخل میشوند و در آنجا سکونت میگزینند. در نتیجه سرانجام آن شخص بدتر از حالت نخست او میشود. عاقبت این نسل شریر نیز چنین خواهد بود. So he says, imagine an evil spirit being cast out of someone. پس داره بهشون میگه تصور کنه که مثلا یه روح شریری از بدن یه شخصی بیرون اومده. And he uses the image of the person being like a house, which is a bit strange, but go with it. ولی اومد و این شخص رو که این روح از بدنش اومده بیرون رو اومده به صورت یک خونه برای ما تعریفش کرده که این مقدار عجیبه، ولی حالا به همین تصویر این داستان رو ادامه میدیم. He says the spirit sort of goes around looking for places to live and can't find any. میگه که این روح اومد بیرون از بدن این شخص، رفت به جاهای مختلف که یه جای دیگه‌ای پیدا کنه و هیچ جا رو پیدا نکرد. And eventually thinks, I'll go back to where I was before. و بعد در نهایت که جایی پیدا نکرد، گفت برمیگردم همون جایی که بودم. And this spirit goes back and finds the place it was clean, in order and empty. و برمیگرده اون روح به جایی که قبلا بوده، میبینه که اونجا خیلی منظم و تر و تمیزه. And says, brilliant.
و میگه که خب این که خیلی عالیه. and calls 7 of its friends who are even worse and says, let's all live here because it's empty. 7 تا از دوستای شریرش رو هم میاره و میگه که بیاین همه با هم اینجا زندگی کنیم، اینجا الان خالی و تمیزه. He says, so that's worse than it was before. There was only 1 before, now there's 8. و اینطوری داره بهشون میگه که اون مکان یا اون شخص الان از قبلش هم بدتره. قبلا فقط یک چیز شریر درش بود، الان 8 است. What does all this mean? معنی این داستان چیه؟ He's talking about them, these people. اینجا عیسی داره در مورد این آدم‌ها صحبت میکنه. This had happened to them. دقیقاً یه چنین چیزی، یه چنین بلای سر اونها اومده بود. John the Baptist came to Israel preaching repentance. یحیای تعمید دهنده اومد که به بنی اسرائیل در مورد توبه کردن بشارت بده. And lots of people repented. They stopped doing their sins. He baptized them. خیلی از مردم هم توبه کردن و یحیی اونها رو تعمیدشون داد. And they all started waiting for the Messiah. و بعد منتظر اومدن مسیحشون موندن. But then they didn't carry on in this good way. ولی بعد تو همون مسیر خوبی که شروعش کرده بودن ادامه ندادن. They slipped back into old ways of sin. دوباره برگشتن به راه و روش قدیمیشون که توش پر از گناه بود. Eventually to the extent that they didn't even want to accept the Son of God, Jesus. در نهایت به جایی کشیده شدن که حتی عیسی رو که پسر خدا بود رو هم رد کردن. And they did worse than before. They killed Jesus. و حتی بدتر از قبل رفتار کردن، یعنی عیسی رو کشتن در نهایت. And after that, in the years leading up to Jerusalem's destruction, apparently they got worse. و بعد از اون هم توی سالهای آتی که ختم میشه به نابودی اورشلیم احتمالاً بدتر و بدتر هم شده بودن. Historical records and historians say that they were sinning much more, not even following the Jewish way. و توی منابع تاریخی نوشته شده که گناهانشون بیشتر و بیشتر شده و حتی اون راه‌های مذهبی یهودی رو هم دیگه ادامه نمیدادن. It was almost like John the Baptist had come and cleared the bad out of Israel. مثل این میمونه که انگار یحیای تعمید دهنده اومد و تمام بدی‌ها رو از بین بنی اسرائیل پاک کرد. And they should have replaced it with Jesus and filled it with Jesus and his teaching. و الان که اونها پاک شدن میبایست این چیزی که الان خالی هست و پاک هست رو با عیسی و تعالیم عیسی پر کنن. But they didn't. ولی این کار نکردن. John the Baptist died, they killed Jesus. یحیای تعمید دهنده مرد، بعدش هم عیسی رو کشتن. And rejected and persecuted the church. و بعدش هم ایمانداران کلیسا رو رد کردن، شکنجهشون کردن. And so it was like 8 evil spirits coming in. They filled up with even more sin and wickedness. مثل این میمونه که انگار 8 روح شریر اومده و اینجا رو پر کرده و هی داره بدتر و بدتر میشه. That's what Jesus is essentially saying to them. پس معنای این داستان اینه و عیسی داره این رو بهشون میفهمونه. He's saying, you've done well, you've cleared out the bad and you should have accepted me. داره بهشون میگه که اولش خیلی خوب رفتار کردین، پاک کردین خودتون رو، خالی کردین خودتون رو و میبایست من رو قبول کنین. But you won't accept me. ولی منو قبول نخواهید کرد. Because of that, you're going to get worse and do worse. و به همین خاطر هم قراره بدتر و بدتر بشید. You are a wicked generation. شما یه نسل شریرین. And as he knew, eventually they would be destroyed. و همونطور هم که میدونید در نهایت اینها قرار بود نابود بشن. And that's where we're going to finish going through the Bible part, the text today. قرار آیات رو تا همینجا به اتمام برسونیم و بیشتر از این آیات رو نخونیم فعلا. As we said, this is a key changing in the way Jesus interacts with the people. همونطوری که بهتون گفتیم اینجا یک بخش کلیدیه، یعنی از اینجاست که عیسی مسیح رفتارهاش رو با مردم تغییر میده. Because you'll see the next chapter is Matthew chapter 13. رفتارها تعالیمش رو، چون باب بعدی یعنی باب 13 رو نگاه کنین. And that's where he starts teaching parables to people. میبینیم که از اینجاست که عیسی شروع میکنه با مثلها تعلیم بده به مردم. And if you want to know more about that, we recommend you watch the first video in the parables series on this channel. که اگر دوست دارین بیشتر یاد بگیرین بهتون توصیه میکنیم اولین ویدئویی که در سری مجموعه ما درباره مثلها هست رو ببینید. Because it shows that Jesus taught in parables
but not to make it easier for people. و چون توی اون ویدیو توضیح داده شده که عیسی مسیح به زبون مثل داره بهشون تعلیم میده از اینجا به بعد، نه به این خاطر که معنای حرفش رو براشون آسون‌تر کنه. He taught in parables to deliberately make it harder to understand what he was saying. بلکه به زبون مثل بهشون تعلیم میده تا حتی کار رو سخت‌تر کنن، تا آدم‌های کمتری معنای کلامش رو درک کنن. And the only people then who would try and learn more about it and would ask him and want to learn more و تنها کسانی که میخواستن یاد بگیرن در مورد حرفای عیسی و تعالیمش، از عیسی سوال میپرسیدن و این علاقه رو در خودشون داشتن، were the ones who had already accepted Jesus because they'd truly seen him and knew he was the Son of God. تنها اون آدم‌ها بودن که عیسی رو واقعا قبول کرده بودن، چون دیده بودن و فهمیده بودن که عیسی پسر خداست. So we see Jesus can be very hard if necessary. پس می‌بینیم اگر لازم باشه عیسی خیلی سرسختانه برخورد میکنه. He wasn't afraid to call people wicked when they were. اصلا هم از این قضیه ترسی نداشت که بخواد مردم رو شریر صدا کنه و بهشون بگه که شما شریر هستین اگر واقعا هستن اینطور. If there was someone who was against him and wouldn't believe, then he wouldn't spend any more time on them. اگر کسی باشه که عیسی رو قبول نکنه و ردش کنه و ایمانی بهش نداشته باشه، عیسی دیگه وقتی نمیذاره برای اون شخص. He would focus on those who were trying to do good and trying to believe. بلکه وقت میذاره بر روی کسانی که دارن تلاش میکنن بهتر بشن و دارن تلاش میکنن یاد بگیرن و ایمان پیدا کنن. And so this is now Jesus preparing for a new stage in his ministry. پس عیسی از اینجا به بعد توی یک مرحله جدید تو مأموریتش قرار گرفته. He is still going to keep teaching even though most people are rejecting him. باز هم قرار تعلیم بده به آدم‌ها با وجود اینکه خیلی‌ها ردش میکنن، ولی باز این کار رو انجام میده عیسی. And we've said this a few times, how hard it must have been for all these people to keep rejecting Jesus. و چندین بار هم دیدیم این موضوع رو که چقدر برای عیسی میتونسته این شرایط سخت باشه وقتی آدمای زیادی هی ردش میکردن و قبولش نمیکردن. But he keeps going. ولی عیسی باز هم ادامه میداد. Because he is resilient and he keeps working for God. چون عیسی با مقاومت و استواری داره ادامه میده و این کار رو برای خدا انجام میده. But let's just finish with a lesson for ourselves. بیا حالا درس رو تموم کنیم با یک موعظه‌ای، با یک درسی که خودمون میتونیم از این داستان بگیریم. Think about that parable Jesus told here. به این داستان یا مسئله که اینجا عیسی گفت فکر کنید. When we find Jesus and we're baptized, it's almost like the evil spirit has been cast out. وقتی ما عیسی رو پیدا میکنیم تو زندگی و تعمید میشیم، مثل این میمونه که ما هم از اون چیز شریرانه، از اون روح شریر و پلیدی که در درونمون وجود داره خلاص میشیم. We're trying to walk in the right way. و تلاش میکنیم که تو مسیر درست راه بریم. But we have to make sure there's no room for the evil to come back. ولی باید مطمئن بشین که هیچ جایی در درونمون برای اون چیز شریر وجود نداره که بخواد دوباره برگرده. We have to fill our heart and our mind with Jesus, with his teaching, with good things. باید قلبمون و ذهنمون رو با عیسی و با تعالیم خوب عیسی پر کنیم. Discipleship is not just saying, I'm going to stop doing bad things. شاگرد مسیح بودن فقط این نیست که بگیم میخوام از کارهای بد دست بردارم و دیگه اون کارا رو انجام ندم. It is deliberately making an effort to do good things. بلکه اینه که باید خودمون تصمیم بگیریم که کارهای خوب انجام بدیم، تلاش کنیم تا کارهای خوب انجام بشه. The Bible says you overcome evil with good. توی کتاب مقدس خدا گفته که میتونی با خوبی کردن بر بدی غلبه کنی. If we aren't focused on filling our heart and our mind with good things, اگر متمرکز نشیم بر پر کردن قلبمون و ذهنمون با چیزهای خوب and doing lots of good works, و کارهای خوب زیادی تو زندگی انجام ندیم، there'll just be a big empty space there for all the evil thoughts, all the bad to come back in. یک فضای خالی در درونمون باقی میمونه برای اینکه اون افکار بد، اون چیزهای بد دوباره برگرده و در ما ریشه بگیره. And we might even end up worse off than we were before. و اینطوری ممکنه حتی پایان کارمون بدتر از اون چیزی بشه که در اول بودیم. So let's do what Jesus says. پس بیایم اون چیزی که عیسی میگه رو عملی کنیم. Make sure we keep that tender heart.
بیاین مطمئن بشیم که چنین قلب رؤوف و خوبی داشته باشیم. Keep trying to fill ourselves with good and do good. و تلاش کنیم که قلبمون و وجودمون رو با چیزهای خوب پر کنیم و کارهای خوب تو زندگی انجام بدیم. And then we'll truly be living like the Lord wants us to live. در این صورته که میتونیم اون طوری زندگی کنیم که عیسی و خدا از ما میخوان. Thank you very much. ممنونیم.